لطیف یه چای بیار. سلام ماما، عصر بخیر. عصر بخیر. جایی داری میری؟ بله، دارم میرم هانیه رو ببینم. چرا؟ هیچی، همینجوری گفتم ببینمش. کجا ببینیش؟ خونه‌شون دیگه. پس کجا؟ از من که اجازه نگرفتی. اشتباه از منه. باشه، حالا میشه برم؟ منم بیام؟ بابا بس دیگه، شما بیاین شک میکنه. به کی؟ شکی دیگه بابا، ممکنه به منم شک کنه. برم؟ شما همه میبینیم. خداحافظ. خداحافظ. الو. سلام، من دانیالم. بفرمین. شما روحامو دعوت کردین؟ نه، من دعوت نکردم. بهم زنگ زد گفت دارم میام، منم گفتم باشه بیا. نپرسیدین چرا داره میاد؟ چرا؟ برای چی باید بپرسم؟ شما هم اومده بودین، مگه پرسیدم برای چی دارین میایین؟ نه منظوری نداشتم، فقط نگرانش بودم. همین حرفای جدیدی میزنه. به هر حال ببینید. بله. چه حرفای جدیدی میزنه؟ یعنی خب خیلی دقیق نمیتونم بگم. نگران نباشید، من معلم اونم، نه اون معلم من. مراقبشم. باش، بفرستیدش. ممنون. حتما. خداحافظ. دانیاله. بله. چه خبره سلمان؟ چه خبره؟ روحام دیگه رفیق یه جوری با عجله رفت هانیه رو ببینه، انگار از منم اجازه نگرفت. شک کردی بهش؟ چرا داری مزخرف میگی؟ رفته خواستگاریش دیگه. خب دارم جدی میگم سلمان. غذامو بخورم بعد مفصل میشینیم با هم صحبت میکنیم، بعد میگم برای چی رفتم. خفه نشی تو. فهمیدی چی شد؟ برای چی بهم زنگ زده بود؟ روحام رفته پیش هانیه، از اینم اجازه نگرفته.